شومی دیروز در حوزه برگزاری جلسه سرانی دولت‌های اعضای اتحاد دولت‌های مستقل از جانب اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در بوستانسرای حکومت جمهوری تاجیکستان شومی دوستی تشکیل کرده شد. در شومی دوستی هیئت راهبران کشورهای اعضای اتحاد دولت‌های مستقل با سیر و گشت شامگاهی برآمده از نمایشگاه نعمت‌های طبیعی دیار بهشت‌آسای ما دیدن نمودند. گزارش خبرنگاران ما. در شام دوستی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در یکجایی با مهمانان عالی مقام تاجیکستان، پرزیدنت جمهوری بلاروس الکساندر لوکاشنکو، پرزیدنت جمهوری قزاقستان نورسултон назарбоев، پرزیدنت جمهوری قرغیزستان сооронбой жээнбеков، پرزیدنت جمهوری مولدووا ایگور دادон، پرزیدنت جمهوری آذربایجان ایلهام علیев، پرزیدنت فدراسیای روسیه ولادیمیر پوتین، پرزیدنت جمهوری ازبکستان شوکت میرزیویف و سروزیر جمهوری ارمنستان نیکول پاشینیان در بوستانسرای حکومت جمهوری تاجیکستان با سیر و گشت شامگاهی برآمده از نمایشگاه نعمت‌های طبیعی دیار بهشت‌آسای ما دیدن نمودند. در نمایشگاه پرشکوه میوه و سبزیجات و دیگر نعمت‌های به‌بهای طبیعی کشوری ما با معرض گذاشته شده و مهمانان عالی مقام خیلی پسند آمد. واقعا هم تاجیکستان کشور آفتابرویا و دارای نعمت‌های به‌بهای طبیعی بوده. محصولات از لحاظ اکولوژی تازه و خوش‌صفت دارد و در جهان با میوه و سبزیجات اعلی صفت، خشک میوه‌ها و طعام‌های لذیذ ملی شهرت به اندازه کسب نموده است. نمایشگاه محصولات کشاورزی و طعام‌های ملی تاجیکستان در موضع زیبای و نظربای بوستانسرای حکومتی تشکیل کرده شده. در راهروهای الهیده آن هر یک نمود محصولات کشاورزی با شکل و اسلوب خاص و آرایش گوناگون گذاشته شده بود. در نمایشگاه ده‌ها نمود میوه‌های تر و تازه تاجیکستان، نوع‌های گوناگون پولیزی‌ها، میوه‌های از لحاظ طعم و صفت به همتا و مثل انگور و میوه‌های دانه‌دار، خشک میوه‌های با صفت از قبیل مغز و بادام، مویز و پیسته و میوه‌های سیتروسی به معرض گذاشته شده بود و مهمانان عالی قدر به هر یک محصولات به نمایش گذاشته شده و نمودهای گوناگون طعام‌های ملی ما توجه زیاد ظاهر نموده. همشان را آزمودند و به صفت و طعم هر یک محصول بهای بلند دادند. طور اسنای شناسایی تاکید کرده شد محصولات باغ و تاک‌پروری تاجیکستان و خشک میوه‌ها که شام امروز نمودهای گوناگون آنها به نمایش گذاشته شده بودند اکثرا محصولات صادراتی به حساب رفته. جانب کشوری ما آماده است که با دولت‌های هوسمند اعضای اتحاد دولت‌های مستقل و دیگر دولت‌ها جهت تامین محصولات خوش‌صفت کشاورزی همکاری نماید. تاکید کردند به مورد است که اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان که امروزها افتخار دولت و ملت ما میباشند عادت‌های عالی مهمان نوازی تاجیکانه دارند و بر رسم و آیین‌های مهمان نوازی مردمانمون به اندازه ارج می‌گذارند. سرور دولت ما محترم امامعلی رحمان با عنعنه‌های عالی مهمان نوازی تاجیکانه محبوبیت خاصه داشته. هر یک مهمان تاجیکستان را صمیمانه پذیرایی می‌نمایند. شومی دوستی برای سران دولت‌ها و راهبران هیئت‌های اشتراکی جلسه شورای سران دولت‌های عضو اتحاد دولت‌های مستقل خیلی پسند آمد و مهمانان عالی مقام بار دیگر با امکانات و ذخیره‌های فراوان کشور ما در سمت استحصال میوه و سبزیجات خوش‌صفت و خشک میوه‌ها اینچنین نمودهای گوناگون طعام‌های خوش‌لذت از نزدیک شناس شدند.